وأحسن منك لم تر قط عيني وأكمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مسلمانان محبین سرور و سالار رسولان علیه من الصلوات اتمها و من التحیات اکملها. قسمت سوم مسئله را با ما دنبال میکنین انشاءالله. امروز از اقوال علما چیز استدلال برایتان می داشته باشیم در مورد میلاد رسول معظم اسلام صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم. در قدم اول دوستای گرامی در درس قبلی دانستین که ما بدعت را منقسم به اقسام کردیم که از او جمله بدعت حسنه و بدعت سیئه بود. بعد در اینجا علما رسائلی در مورد اثبات میلاد پیامبر علیه السلام نوشته کردند. اولین رساله ای که به محضر گرامی شما تقدیم می کنم حسن المقصد فی عمل المولد، خاتمة الفقهاء والمحدثین جلال الدین والملة عبدالرحمن السیوطی رحمت الله علیه، صاحب تفسیر در منصور، صاحب فتاوای بزرگ الحاوی للفتاوا و صاحب کتاب حدیث یعنی حافظ الحدیث بود. او رساله ای را در مورد حسن المقصد به اسم حسن المقصد فی عمل المولد نوشته کرد. بیان میکنه در اولش که میگه الحمدلله و السلام علی عباده الذین اصطفى و بعد فقد وقع السؤال عن عمل المولد النبوي في شهر ربيع الاول. میگه به تحقیق سؤال وارد میشه در مورد عمل مولود النبی در ماه ربیع الاول. چگونه سوال است؟ سوال الواقع میشه که ما حکمه من حیث الشرعی، حکم ازی از حیثیت شرع چگونه است؟ و هل هو محمود او مذموم؟ آیا عمل مولود محمود است یا مذموم، یعنی کار نیک است یا بد است؟ و هل یثاب فعله او لا؟ آیا ثواب داده میشه کننده ازی یا نه؟ بعد جواب ذکر میکنه. الجواب عندي نزد ما ان اصل عمل المولد الذي، اصل عمل مولد که اجتماع الناس و قراءت ما تیسر من القرآن است و روایت اخبار وارده است در مبدأ امر پیامبر علیه السلام به این شکل، یعنی اصل ازی ثبوت داره. خب به اینی شکلی که اجتماع الناس باشه، قراءت ما تیسر من القرآن باشه و روایات و اخبار و وعظ و نصایح، ثم يمد لهم السمات يأكلونه وينصرفون من غير زيادة على ذلك هو من البدع الحسنه. ای از جمله بدع حسنه است التي يثاب عليها صاحبها، که ثواب داده میشه به واسطه کردن از فعل صاحبش. چرا؟ به خاطر که میگه داری تعظیم قدر پیامبر علیه السلام است و اظهار فرح و استبشار، طلب بشارت به مولد پیامبر علیه السلام هست. بعد این رساله را دوام و طولانی می سازه که چگونه ثبوت داره و ثبوتایی هم ذکر میکنه. بعد در صفحه 202 بیان میکنه قول یک کسی را میاره که او میگه لا اعلم لهذا المولد اصلا فی کتاب ولا سنه. در امی زمان اگر کدام عالم امی قول را بکنه که میگه ما از برای از این مولود اصلی در کتاب و سنت را نمیدانیم یا نداریم، فیقال علیه، گفته میشه بالای از او که نفی العلمی، نفی کردن علم، لا یلزم منه نفی الوجود، لازم نمیشه از او نفی وجود. نفی علم شخص لازم نمیه از او که نفی وجود باشه. یک کس که علم به وجود از این مثلا نداشتی لازم نداره که مثلا همین کار ناجایز باشه.
وقد استخرج له الامام الحافظ ابو الفضل، این میگه که باز دلیل ذکر کرده و بعد میگه که واستخرجت له انا اصلا ثانیه، و ما هم یک اصل دیگری را خارج ساختیم از برای از این که را باز پسان برایتان ذکر میکنم. بعد پرداخته با ذکر تقسیم بدعت. به همراه ما یک کتاب وجود داره، مجموع اللطیف الانسی فی سیاق المولد النبوی القدسی نثرا و نظما. در اینجا 33 رساله وجود داره، یحتوی على 30 مولدا نبویه. 33 نیست، 30 مولدا نبویا شریفا لنخبة سادات العلماء العاملین العارفین بالله تعالی. بعد در اینجا یک رساله قرة العین بجواب اسئله وادی العین در اینجا هست که فی توضیح معنی البدعت و اقسامها. در اینجا بدعت و اقسام ازی را ذکر میکنه. از امام شافعی رحمت الله علیه بیان ازی را میکنه که حسنه و سیئه داره. این تنها 30 رساله را جمع کرده در مورد ثبوت مولود پیامبر علیه السلام. جلال الدین سیوطی هم رحمه الله دلیل را ذکر میکنه که برای ما میگه بعد در صفحه 206 همین مسئله هست، زمیمه حاوی. وقد ظهر لی تخریجه على اصل آخر، میگه به تحقیق ظاهر شده برای ما تخریج ازی، یعنی اصل مولود به یک اصل دیگری که او را امام بیهقی در کتاب خدا ورده که ان النبی صلی الله علیه و سلم عق عن نفسه بعد النبوتی، عقیقه کرد بعد از نبوت از خود. به همراه از این که وارد است که عبدالمطلب از پیامبر علیه السلام عقیقه کرده بود در روز هفتم ولادتش، و این مذهب است که والعقیقه لا تعاد مرة ثانیه، عقیقه بار دوم نمیشه. خیلی پیامبر علیه السلام امر را چی گونه کرد؟ فیحمل ذالک یا فیحمل ذالک، محمول کرده میشوی على ان الذي فعله النبي عليه الصلاة والسلام اظهارا للشکر، ایره به خاطر اظهار شکر کرده به ایجاد الله ایاه رحمتا للعالمین، با ای که به خاطر از ای که ایره خداوند جل و علا رحمت عالمیان گشتانده، ایره بیان کرده. و ایره یک دلیل دیگه از برای از این مسئله بیان میکنه که این دلیل از برای ثبوت میلاد است که بیان میکنم. میگم و ما می شکل دلائل دیگری را هم ذکر میکنه که میگه وقد سئل شیخ الاسلام یا قد سأل شیخ الاسلام حافظ العصر، سئل شیخ الاسلام حافظ العصر ابو الفضل احمد بن حجر از عمل مولد. باز گفت که عمل بدعت حسنه است، نقل نشده از احد از سلف صالح در قرون ثلاثه به این شکل. خب مگر مشتمل به محاسن هست، فمن تحرى فی عملها المحاسن، کسی که تحری کرد در عمل محاسن ازی و از ضد ازی اجتناب کرد بدعت حسنه است، و اگر از ضد ازی اجتناب نکرد بازو کار نادرست است. وقد ظهر لی تخریجها على اصل ثابت، بعد میگه که برای مظاهر شده ثبوت میلاد شریف به یک اصل ثابت که او در صحیحین، در صحیح مسلم و امام صحیح بخاری میآید که پیامبر علیه السلام قدم المدینه، آمد به مدینه، فوجد الیهود، دریافت یهود را که یصومون یوم عاشوراء، روزه میگرفتن روز عاشورا را. فسألهم، سؤالشان کرد، فقالوا، اونا یهود گفتن، هو یوم، ای روزی است که اغرق الله، غرق کرده خداوند جل و علا فیه در این روز فرعون را، و نجا موسی، و نجات یافته در این روز موسی علیه السلام. فنحن نصومه شکرا لله تعالی، ما روزه میگیریم میره به خاطر شکر گزاری الله تبارک و تعالی. بعد چی میگه؟ فیستفاد منه، از این حدیث مستفاد و معلوم میشه فعل الشکر لله علی ما من به، فعل شکر
کردن شکر از برای الله تبارک و تعالی علی ما من بهی، به او چیزی که منت گذاشته، یعنی نعمت کرده خداوند تبارک و تعالی در یوم معین من اصداء نعمت او دفع نقمت و یعاد ذلك في نظیر ذلك اليوم من كل سنة والشکر لله يحصل بانواع العبادت. و شکر میگه حصولش به انواع عبادت میشه، سجود و صیام و صدقه و تلاوت و ای نعمت اعظم من النعمتی. پس بعد بیان میکنه که کدام نعمت. ببینین با وجود موسی علیه السلام پیامبر علیه السلام صحابه را امر میکنه که روزه بگیرین و بعد اگر به سال دیگر روزه می بودم ایرا یک روز ما بعد و یک روز ما قبل روزه می گرفتیم. بعضی ها میگن که خالی الاذهان ساذج العقل هستن. مردمی اعتراض میکنن که میلاد پیامبر با امرای کریسمس نعوذ بالله من ذالک مشابهت و مطابقت داره. الله اکبر کبیرا. ببینین ما همیش شرع مقدس ما را با مخالفت یهود و نصارا امر کرده. به اینجاست که پیامبر علیه السلام برای صحابه امر میکنه روز عاشورا را که اونا روزه میگیرن به این خاطر شما روزه بگیرین، خب یک روز قبل و یک روز بعدش هم روزه بگیرین. باز اول خو امو روز هم گرفتن و روز بعدیش هم گرفتن. بعد طور بیان کرد که اگر من به سال دیگر حیات بودم یک روز قبل از عاشورا و یک روز بعد عاشورا را به امرای روز عاشورا روزه میگیرم تا ای که مخالفت یهود و نصارا بیاید. بعد این تشابه بسیار تشابه احمقانه هست هر کس میکنه. اونا اگر در اینجا استخفاف رسول معظم اسلام مد منظور نظر باشه در کفر از او شخص با شکم باقی نمیمانه. ببینین ما تنهایی را نمیگیم که در 12 ربیع الاول این مولد پیامبر علیه السلام و خوشی کردن جواز داره، در غیر از او جواز نداره. تخصیص نکردیم. بعد از او کس ما و شما شاهد هستیم که یک ماه بعدم میلاد پیامبر علیه السلام از 12 ربیع الاول یک ماه بعدم شده، 2 ماه بعدم شده. این چگونه مخالفت؟ در ازمنه مخالفت است، در اعمال مخالفت است، در اصل از او که استبشار ما به وجود پیامبر علیه السلام است مخالفت وجود داره. پس کس که تشابهی را میکنه حماقت میکنه. بعد از این بیان میکنه که کدام نعمت اعظم از نعمت بروز پیامبر علیه السلام است که به بروز هذا النبی الرحمه فی ذلک اليوم و علی هذا، پس بنابر امی اصل فینبغی لایق است که یتحر اليوم بعینه، میگه که امی روز بعینه چیز شوه که حتی یطابق قصة موسی فی یوم عاشورا و من لم یلاحظ ذلك لا یبالی بعمل المولد فی ای یوم من الشهر بل توسع قوم فنقلوه الى یوم من السنة و فیه ما فیه فهذا ما يتعلق باصل عمله. اینطور بیان کرده. پس دوستای محترم امروز برای ما کس میسج کرد از دوستا که در مورد انقسام بدعت. دیروز اگرچه من نبذتن اشاره کردم، امروز فقط حواله میتم شما که امو کتب را ببینین. همین رساله ای که قبلا گفتم قرة العین صفحه 413 است، انشالله تصویرش هم اگذارم. جلال الدین سیوطی هم در حسن المقصد فی عمل المولد در مورد بدعت بحث کرده، دیده شو صفحه 202 هست. از امام شافعی عز بن عبدالسلام از اینا آورده. میلاد مصطفی مولوی عبدالرحمن رحیمی یک کسی است به پشتو نوشته کرده کتاب را، در اینجا هم بیان از این مسئله را کرده و همچنان فتاوای حدیثیه دیده شو انقسام بدعت را کرده. انقسام بدعت داری وجود داره، دیده شو صفحه چاپ ما صفحه 203
تقسیم بدعت را کرده و همچنان اجتماع مولد هم بیان کرده در صفحه 202 که انشاءالله در استدلالات از علمای شوافی بازی را می داشته باشیم. و همچنان النعمة الكبرى على العالم فی مولد سید العرب والعجم، ابن حجر صاحب در اونجا بحث کرده. و همچنان علامه یوسف نبهانی در شواهد الحق به انقسام بدعت پرداخته. و علامه سلیمان غاووجی یک کتابی که در مجلد خاصه در ثبوت توسل علامه کوثری نوشته کرده، در اونجا در انقسام بدعت بحث کرده دیده شود. در حسب وقت ضرورت انشاءالله مبحث را جدا در مورد انقسام بدعت بحث خواد کردیم. قسمت دیگر را هم متوجه باشین انشاءالله. ما امروز در درس خود از دو حدیث استدلال کردیم، از دو چیز اصل از برای میلاد پیامبر علیه السلام ثبوت کردیم. یکی یوم عاشورا را علما اصل از برای ازی قرار دادن او را بحث کردیم، و دیگری که عقیقه که رسول صلی الله علیه و سلم کرده بود او را بحث کردیم. انشالله فردا به اقوال علما می پردازیم که در مورد میلاد